درود. امروز 5 اپریل 2026 بودم ماندی پارک. من جالبه اینجا برای پت و داگ اینا میزنن باحاله نه؟ جمعون کام کنشن برای داگ، برای داگی. اینجا یه صندلیه. اینا اسم اون شخصیه که تونیک کرده. Memory of Dean کستوف. خب یه شمع هم گذاشتم براش اینجا. جدیده نمیدونم باحاله. درود دوستان. Make Iran great again.